حسن منصور اقتصاددان با ماست. آقای منصور خیلی خوش آمدین به برنامه. این تخصیص بودجه رو به کشورهایی در حال در آسیب پذیر چطور میبینید؟ دیدیم که انتونیو گوترش گفت که سیستم کنونی کمک به آسیب پذیرترین کشورهای در حال توسعه الان مشکلات عدیده ای داره و گفت منسوخ و ناکارآمد هست. فکر میکنین این تخصیص بودجه معادلات رو تغییر بده؟ بله. درود. از خانم از همون نکته آقای گوترش شروع بکنم. نظرشون درسته. قضیه بسیار بسیار استخوانی تر و بنیادی تر از اون است که با این نشست و با این تخصیص ها بتونه درمان بشه. مقوله ناهماهنگی در نظام مالی جهانی مکانیزمای بسیار گسترده در تجارت جهانی داره، در انتقال سرمایه داره و با این نشست های مالی درمان نمیشه. از این بگذرم، برای که خودش مفصل نیازمند یه گفتگوی مبسوط و حتی میشود دوش کتاب نمیشه. اما برگردم به این مسئله. صندوق بین المللی پول یکی از نهادهای برتن وودز در 1969 یک واحد پولی که در واقع پول نیست بلکه واحد حسابداری است اختراع کرده به نام حق برداشت مخصوص. این حق برداشت مخصوص از سبدی که در اونجا 5 پول معتبر جهانی، دلار و ین و پوند و یوان و عرض کنم و یورو حضور دارن، از مجموع اونا در میاد، یعنی برایند قیمت اونهاست. در نتیجه امروز قیمت یک SDR حق برداشت مخصوص برابر 1.42 دلاره. در نتیجه مجموعه استیاری که در اختیار صندوق بین المللی پول قرار داره که از حق عضویت اعضا پدید میاد 661 میلیارد استیار برابر است با حدود 943 میلیارد دلار. این تخصیص پیدا میکند به ازای سهمی که، یعنی کوتایی که هر کدوم کشورهای عضو در اونجا دارن. کوتای ایران در اونجا 0.75، یعنی از مجموعه 100 میلیارد مجموعه 100 میلیاردی که امروز صندوق بین المللی آماده تخصیصش است، ایران میتواند حد اکثر 5 میلیارد دلار تقاضا بکنیم و این با توجه به معیارهایی که صندوق داره که در کجا هزینه بشه، کجا نمیشود اختصاص تصمیم گرفته میشه. در نتیجه این وضعیت کلی این اختصاص استیار در شرایط کنونی است. و آقای منصور، چقدر این سرمایه گذاری در بهبود وضعیت کشورهای رو به توسعه، در حال توسعه مؤثر میدونید؟ کوتاه اگر ببینید، تاکنون در حدود 470 میلیارد استیار تخصیص داده شده. قطعا اینجا اونجا پروژه های معینی رو در زمینه های فرهنگ و بهداشت و محیط زیست اینا اجرا کرده و قطعا موثره. ولی اینجا برمیگردم اون نکته نخستینی که گفتم. ببینید، وقتی در بنیادهای اقتصادی عوامل ایجاد کننده شکاف، یعنی فقر و ثروت در جهان بنا به علل دیگری گسترش پیدا میکنه، این رفو کردن ها موثر هست ولی درد و درمان نمیکنه. در نتیجه تحول بسیار جدی در نظام اقتصادی جهانی باید انجام بگیره تا این فقر گسترنده و شکاف گسترنده درمان بشه. امروزه انتقال سرمایه ها در جهان به کشورهای غنی است. کارایی و کارآمدی در کشورهای غنی به شدت رشد میکنه و کشورهای فقیر که احرومی برای استفاده از امکانات ندارن محروم میمونن. در نتیجه این فاصله رو سرازیر میشه. حسن منصور اقتصاددان از بورنموث، خیلی متشکرم از حضورتون آقای منصور در برنامه.